سلام بچه‌ها، شاداب اینجاست و به یه ویدیوی دیگه خوش اومدین. امروز یه چالش خیلی باحال داریم. میخوایم هوش مصنوعی رو بذاریم پشت فرمون. آره، درست شنیدین. میخوایم ببینیم آیا هوش مصنوعی میتونه ما رو صحیح و سالم به مقصد برسونه یا نه. آماده این که کلی بخندیم و با هم یه عالمه چالش باحال رو با هوش مصنوعی تجربه کنیم؟ پس بزن بریم. خب بچه‌ها، تو این چالش اول میخوایم ببینیم هوش مصنوعی چقدر تو مسیر یابی خوبه. از چت جی پی تی، این مغز متفکر دیجیتال، میپرسیم که بهترین مسیر برای رسیدن به یه جای خاص چیه. و اما نکته اینجاست، ما فقط از دستوراتش پیروی میکنیم. حتی اگه گفت بریم تو کوچه پس کوچه ها یا از وسط اتوبان برگردیم، اصلا بهش اعتماد میکنیم و میسپریم دستش. ببینیم چت جی پی تی ما رو به مقصد میرسونه یا نه، یا اینکه توی یه بیابون گم و گور میشیم. خب حالا بریم سراغ یه چالش دیوانه کننده تر. تو این مرحله از هوش مصنوعی میخوایم یه سری قوانین رانندگی جدید و عجیب غریب برای ما بسازه. مثلا شاید بگه هر بار که چراغ سبز شد باید صدای حیوانات در بیاری. یا شاید بگه هر ماشینی که از کنارت رد شد باید یه جمله باحال بهش بگی. تصور کنین داریم با این قوانین عجیب غریب تو خیابون رانندگی میکنیم. مطمئنم کلی لحظه خنده‌دار و فراموش نشدنی رو رقم میزنیم. خب تو این بخش میخوایم هوش مصنوعی رو به عنوان مربی رانندگی امتحان کنیم. اگه کسی رو دارین که تازه رانندگی یاد گرفته، این قسمت براش خیلی جالبه. از هوش مصنوعی میخوایم که مثل یه مربی رانندگی حرفه‌ای دوستمون رو راهنمایی کنه و بهش بگه چی کار کنه. مثلا بگه حالا فرمون رو بچرخون یا مراقب ماشین جلویی باش. ببینیم آیا هوش مصنوعی میتونه یه مربی رانندگی خوب باشه و دوستمون رو یه راننده حرفه‌ای کنه یا نه. خب رسیدیم به یه رقابت حساس و هیجان انگیز. تو این قسمت میخوایم هوش مصنوعی رو در مقابل یه انسان واقعی قرار بدیم. یه دوست یا آشنایی که راننده خوب و با تجربه‌ای رو دعوت میکنیم و از هوش مصنوعی و دوستمون میخوایم که بهترین مسیر رو برای رسیدن به یه مکان خاص به ما بگن. بعدش ما هم با توجه به دستورالعمل‌هاشون حرکت میکنیم و در نهایت